کمیته حالتهای فوق‌العاده تاجیکستان با تکیه به معلومات هواشناسان به توجه ساکنان و مهمانان جمهوری می‌رساند که روز 29 دکبر سال 2023 در وادی‌ها و ناحیه‌های کودامن تاجیکستان هوای سرد پیش بینی شده است. سرعت شمال از 15 تا 20 متر ثانیه را تشکیل داده. در جنوب ولایت ختلان سرعت شمال تا 20-25 متر ثانیه خواهد رسید. کمیته به این دلیل از ساکنان و مهمانان جمهوری خواسته است که در این روزها روای بدون ضرورت خود را توسط راههای کوهستان محدود کرده از انجام کارهای کشاورزی، چراندن چاروا، جمع‌آوری هیزم، ماهی داری در مناطق کوهسار خودداری ورزند. هنگام استفاده بخاری و دستگاه‌های گرم دهنده قاعده‌های ضد سوختار را قطعاً رعایت کنند و کودکان را به نظارت نگذارند. کمیته حالتهای فوق‌العاده از ساکنان دیهات و مناطق کوهستان خواسته است که هنگام گرم کردن خانه‌هایشان حتما قاعده‌های بی‌خطری ضد سوختار را رعایت کرده با روشن کردن دستگاه‌های زیاد به خطای برق فشار نآورند. از روی امکان تیره‌ها را محکم پوشانده گرمی خانه را نگاه بدارید. هنگام استفاده از انگشت برای گرم کردن خانه نظارت کنید که بخاری‌ها تا به حد آبشوی آهنشان گرم نشوند. کمیته از رانندگان که توسط راههای کوهستان نقشه سفر دارند خواهش می‌کند که قبل از سفر مسیر حرکت خود را خوب بیاموزند و پیش از راه برآمدن به ویژه معلومات معتمد درباره حالتهای راهها و وزارت نقلیات وزارت کارهای داخله و کمیته حالتهای فوق‌العاده را دریافت کنند. به نقصان بودن ماشین خود را پیش از سفر بسنجند و به هیچ وجه با شینه‌های تابستانه برآ نبرآیند. به خاطر پیشگیری از حادثه‌های ناخوش در راه، کمیته از رانندگان خواسته است که با صورت معتدل حرکت کنند. هنگام حرکت در راههای کوهستان از رانندگان خواسته شده است که فاصله نظر به معمولی زیادتر را رعایت کنند، چون که برای منع کردن ماشین در راههای لغزانک فاصله خیلی زیادتر لازم است. همچنین به دلیل بلند بودن خطر مرگ و میر چاروای نوزاد در چراگاه‌های زمستانه از چوپان‌ها خواسته شده است که چاروای نوزاد را در مکان‌های گرم نگاه بدارند. بنا به پیشبینی هواشناسان به سبب شمال سخت روزهای 29 دکبر سال 2023 در ناحیه‌های تابع جمهوری و ولایت ختلان همچنین در شهرهای دوشنبه خاک بارش نیز پیش بینی کرده می شود. به این دلیل از همه خواسته شده است که به بیماران قلب و دیابت قند و دق نفس و فشار بلند در این روزها اهمیت ویژه داده خانه‌هایشان را بالاتر پاک کنند و در صورت ضرورت نقاب طبی بپوشند.